جلت يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سلام و هزاران سلام و هزاران درود خدمت همه شما خوبان، هر جای دنیا که هستید همیشه زندگی شاد باشید و پیروز و شادکام. عزیزان، در تلاش برای آوردن پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در میان خودمون و وفق دادن زندگی خودمون با شیوه تربیتی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، اون شیوهی که خداوند متعال پیامبرش رو تربیت کرد تا یک انسان کامل و نماد انسان کامل شد، و همچنین بعد از اون خود پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم چه راهکارهای تربیتی رو ایجاد کرد، در این مبحث بودیم با هم داشتیم سخن میگفتیم از یک مرحله از سیرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که متاسفانه به اون اهتمام خیلی کم بوده. اون مرحله آغازین ساختار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هست. پیامبر قبل از نبوت، پیامبر اون شخصی که ساخته میشه، درسته قبل از نبوت پیامبر خب پیامبر نبود، نه ما میدونستیم که ایشون به پیامبری برگزیده خواهد شد و نه خودش میدونست و نه جامعه میدونست، اما لتصنع علی عینی بود، یعنی خداوند متعال در رعایت خداوند متعال پیامبر پرورش پیدا میکرد و ساخته میشد برای یک وظیفه بسیار مهم. در ساختار یک انسان میبینیم که خداوند متعال چگونه این فرد رو چه از نظر اخلاقی، چه از نظر شجاعت و دلیر مردی، چه از نظر امانت و راستگویی و صداقت، در همه این ابعاد خداوند متعال پیامبرش رو میساخت. یعنی برای اینی که ما به مرحله انسان کامل برسیم و تلاش برای رسیدن به انسان کامل و پیر کامل در ادبیات ما بسیار هست که افرادی رو به عنوان پیر کامل معرفی میکنن، مرشد کامل، انسان کامل، و در مجموع همه میان و سمبل این انسان کامل خود شخص رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هست. خداوند متعال این فرد مسلمان حقیقی، یک انسان اول المسلمین، تعبیر قرآن کریم اول المسلمین یعنی مسلمان برتر، مسلمانی که در مسابقه مسلمان شدن ایشون اول باشه، و همه موظفن، همه موظفیم که تلاش بکنیم که حداقل در زمان خودمون اول المسلمین باشیم، در میدان مسابقه به سوی بهترین شدن بهترین باشیم و به انسان کامل یا به رتبه انسان کامل برسیم یا به انسان کامل شباهت بیشتری رو داشته باشیم. میبینیم که تمام تعالیم اسلام بر همین هست که یک انسان بیاد به یک مرحله‌ای برسه که بهش اون رو گفت مسلمان واقعی. مسلمان واقعی کی هست؟ مسلمان واقعی در واقع سد راه هست در مقابل طغیان شهوت‌ها و طغیان استبدادگران، طغیان جامعه، طغیان افراد، طغیان سرکرده های جامعه. مسلمان واقعی اون کسی هست که خداوند متعال با این وصف اونها رو یاد میکنه، کنتم خیر امتین اخرجت لناس، شما بهترین انسان ها هستید که برای بشریت انتخاب شدید، یعنی شما به عنوان استاد بشریت انتخاب شدید. ویژگی شما چیه؟ تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. این فردی که تربیت شده بر احساس مسئولیت، امر به معروف و نهی از منکر یعنی چی؟ یعنی اینی که من در قبال جامعه و رویدادهایی که جلوی روم اتفاق میفته احساس مسئولیت بکنم، سرم رو پایین بگیرم بگم که آقا به من چه، این در
تربیت اسلامی و در فرهنگ اسلامی وجود نداره. من مسئولم، در قبال همه من مسئولم. چو بینی که نابینا و چاه هست، گر خاموش بنشینی گناه هست. شما نه نابینایید نه چاه، اما مسئولید. پس مسئولید برای چی؟ برای نهادینه کردن ارزش ها، امر به معروف و نهی از منکر، برای برچیدن هر آنچه که منکرات هست و هر آن چیزی که باعث آزار و اذیت جامعه اسلامی میشه، هر آنچه که ما رو به یک هلاکتی نزدیک میکنه، من وظیفه دارم در اون. امر به معروف و نهی از منکر در سیستم اسلامی یک قانون نیست، فراتر از یک قانون هست، عبادت هست. یعنی ما برای اینی که امر به معروف و نهی از منکر بکنیم، هیچ قدرت و سلطه‌ای رو اجازه نمیگیریم ازش. هیچ قدرتی نیست، هیچ پادشاهی، هیچ نظامی، هیچ سیستمی نیست که به ما بگه آقا به شما چه؟ نخیر، به ما همه چی. ما یک سیستم فراتر، یک قانون فراتر، قانون الله متعال هست که برای ما گذاشته و این رو برای ما یک قانون عبادی قرار داده. شاخصه هویتی ماست. این از نماد شخصیتی ماست که ما باید در قبال همه احساس مسئولیت داشته باشیم. امر به معروف و از نهی از منکر یعنی چی؟ امر به معروف و نهی از منکر در واقع یک نوع محاصره کردنی هست برای همه هر گونه انحرافات و شهوتها و استبداد و ظلم و ستم. ظلم و ستم افراد به همدیگه، ظلم و ستم جوامع به همدیگه، ظلم و ستم استبدادگران به جوامع، جوامع به هیئت حاکمه. همه این ظلم و ستم ها رو امر به معروف و نهی از منکر دایرش رو تنگ و تنگ تر میکنه، در واقع اونها رو در محاصره خودش قرار میده تا افراد از اون حیطه بیرون نرن. کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. همه شما مسئولیت دارید، همه شما مسئول سرپرستی هستید. هر کسی زیر دستانی داره، هر کسی افرادی رو پایین تر از خودش داره، در مقابل اونها مسئوله. پدر مسئوله در مقابل فرزندان، مادر مسئوله در مقابل خانواده و پدر، خادمی که اگر هست، نوکری هست، چاکری هست، مسئوله در مقابل اون وضعیتی که انجام میده. امام یک قوم و زمامدار یک سیستم مسئول است در مقابل زیردستان. همه در مقابل هم دیگه مسئولند. یک پزشک برتر مسئول در مقابل شاگردانش و در مقابل بیماران و در مقابل پرستارها. پرستارها مسئولند در مقابل بیمارها. بیمارها در یک اتاق واحد، در یک فضای واحد، اونی که توانمندی بیشتر داره مسئول در مقابل اون ناتوان‌تر. همه در مقابل همدیگه مسئولند. این مسئولیت یک قانون هست؟ نه، فراتر از یک قانون، یک عبادت هست. یعنی یه چیزی که در داخل شما هیچ کسی نیست که به شما بگه این کارو بکن یا نکن. این خود شما هستید، خود شما هستید که به خودت دارید. یک انگیزه داخلی است که شما رو به حرکت در میاره. یعنی انسان بی خاصیت نبودن. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از انسان بی خاصیت متنفره. از اینی که انسان بی خاصیتی باشه به خداش پناه میبره. از دعاهای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که هر صبح و شام ما رو توصیه میکرد که هر صبح و شام این دعا رو باید بخونیم. اللهم اینی اعوذ بک من العجز والکسل. خدایا بار الها من از ناتوانی و از تنبلی به تو پناه میبرم. ناتوانی یعنی چی؟ یعنی اینی که یک انگیزه ای در من هست، میخوام یک کاری رو انجام بدم، یک مکانیزم داخلی داره میخواد منو به حرکت در بیاره، اما نمیتونم. چرا؟ دست ندارم، شلم، زبان ندارم، همه این چیزهایی که باعث میشه سد راه‌ها. خدای بار اله من از ناتوانی، از اینی که بخوام یک کاری رو بکنم و دستم نرسه، به تو پناه میبرم. و همچنین از تنبلی. تنبلی چی هست؟ یعنی من قدرت و توان دارم، میتونم یک کاری رو انجام بدم، اما انگیزه داخلی وجود نداره، یه مکانیزم داخلی نیست که منو به حرکت در بیاره. خیلی خطرناک هست. یعنی انسان بی خاصیت. افراد رو میبینید شما در زندگی که کاملا بی خاصیت هست، میبینه در جلوی روش یه تصادفی اتفاق میفته، در جلوی روش یک پیرزنی رو میبینه، در جلوی روش یک ناتوانی رو میبینه، در جلوی روش یه فقیری رو میبینه. توانایی داره، قدرت مالی داره، قدرت بدنی داره، قدرت فهم و درایت داره، یک کسی یک کار اشتباهی میکنه، بی خاصیت. و این رو میبینید. این بسیار وحشتناک است وقتی که در خیلی از جوامع بشری شما میرید.
میبینید انسانها تو مترو را میرن، یک ترپ افتاد، مریض شد، بیهوشه، فلان، همه از کنارش رد میشن، انگار خیالشون نیست. حالت بیخاصیتی، حالت فرار از اون ارزش‌های انسانی، حالت حیوان شدن. حیوان همین کاری میکنه، یک رمه حرکت میکنن در بین این گاومیش‌های، گاومیشی زخمی میشه، میفته، هیچ کسی کار به کاری اون نداره، همه دارن به پیش میرن. این بیخاصیتی خیلی خطرناکه، این تربیت بر این معیار خیلی خطرناکه. و شما رو میبینید که تربیت جوامع بشری گمراه شده از مسیر انسانی همینطوری است. میگه آقا به شما چه؟ شما چرا کار کردید؟ آقا من دیدم که یک چند نفر داشتن یکی رو میزدن. میبینید در جامعه چند نفرن به یکی حمله میکنن، همه تماشا میکنن، همه میبینند که دزدی اومده یک موتورسیکلت کسی رو میدزده، همه تماشا میکنن، انگار خیالشون نیست. اینجوری است که امنیت از جامعه برداشته میشه. اما اگر نه همه جامعه احساس مسئولیت میکردن، خود به خود جامعه رشد میکرد و امن میشد. میبینیم که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در همون آغازین تربیتیش خداوند متعال چطور پیامبرش رو تربیت میکنه. و گفتیم که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم با یک شک وارد جامعه شد، به دنیا اومد با شک، شک ناپدری. اما ببینیم که خداوند متعال در سوره الضحی میبینیم این قضیه رو به پیامبر گوش زد میکنه. و شمس و ضحاها، در این به اصطلاح در و الضحی و اللیل اذا سجى، سوره الضحی بخشید، میفرمان الم یجد که یتیما فآوا، مگه ما تو رو یتیم ندیدیم و تو رو در پناه خودمون حفظ کردیم؟ یعنی چی؟ یعنی قضیه خیلی مهم هست، قضیه اینی که فرزندان یتیم، فرزندان بی سرپرست، فرزندان بد سرپرست، از این تربیت الهی برای پیامبرش ما میتونیم کتابها بنویسیم و درسها و مسائل روانشناسی بسیار حادی رو از اینجا و بسیار مهمی رو بیاریم به جامعه برسونیم. قضیه اینی که پیامبر به دنیا اومد در حالی که شش ماهه، نوزاد شش ماهه بود که پدرش وفات کرد، به دنیا اومد، بعد از اون برای یک مرحله آموزش زبان ایشون به بنی سعد برده شدن، 6 ساله بود که مادرش رو از دست داد، 8 ساله بود که پدر بزرگش رو از دست داد، بعد از اون سرپرستیش رو ابو طالب عموش به دستور پدر بزرگ به عهده گرفت. یعنی میبینید که خداوند متعال این فرزند یتیم رو چطور در آغوش این خانواده بزرگ قرار داده. از اینجا گفتیم که اهمیت خانواده زنجیره‌ای چقدر مهم هست برای تربیت فرزندان، برای رشد فرزندان و برای حفاظت فرزندان و ساختار آینده فرزندان از هر گونه الحاد. باید اون هیبت پدری وجود داشته باشه. حالا این هیبت پدری رو کی حفظ میکنه؟ هیبت پدری تنها از پدر نیست، چه بسا که پدری وجود داره، اما پدر الفبای تربیتی رو متاسفانه نمیدونه. ما در فضای تربیتی و برنامه های تربیتی که داریم، برنامه تارو بودی که با هم داریم، این رو من احساس میکنم، خیلی لمسش میکنم. فرد از نظر آموزش های دانشگاهی مراحل خیلی خوبی رو طی کرده، در فضای تخصص خودش یک نابغه است، اما وقتی میای به زندگیش نگاه میکنی و به فضای تربیتی خانوادگیش نگاه میکنی، میبینی که الفبای تربیت رو هم بلد نیست، بی سواد کامل در مسائل تربیتی. این یک فرزندانی هستند که اینها در خطرن. خانواده هایی که تنها زندگی میکنند، خانواده های قوطی کبریتی ها، خانواده های بسیار خطرناکی هستند. پدر و مادری که توی شهر زندگی میکنند، از همه دنیا قطعا نه وجودی در فضای خانواده برای پدر بزرگ ها هست، نه عموها و عمه ها و خالی ها و داوی ها و برای بچه های اونها. اون خانواده زنجیره ای گم هست. گم بودن این خانواده زنجیره ای یعنی چی؟ یعنی فرزندان بی شخصیت وارد جامعه شدن، فرزندانی که با یک بحران ها روبرو هستند، احساس وحشت بسیار شدیدی از آینده دارن، دلهوره از آینده، حتی تحصیلاتشون همش به خاطر ساختن خودشون نیست، به خاطر وحشت از آینده‌ای که جلوی رویشون هست. خود این پدر مادر چون که احساس تنهایی میکنن، خودشون هم با بحران‌های روانی روبرو هستند. و میبینید که همیشه تلاششون برای بچه‌ها چی هست؟ بخونید، بخونید تو مدرک خوبی گیر بیارید، کار خوبی پیدا کنید و
نه بتونید سر پای خودتون وایسید. همه از یک وحشت، از یک آینده، از یک فقری میترسن و هر چیزی که شما ازش بترسید قانون جاذبه اون رو برای شما میاره. حتی اگر این یک ثروتمند بسیار بزرگی بشه، تمام زندگیش که در فرار از فقر بوده، احساس فقر در اون نهادینه است، نمیتونه ازش فرار کنه. بعد از این که میبینه میلیاردری هست، فقیرانه زندگی میکنه، حس فقر مثل یک شبهی اون رو دنبال میکنه، چون از کودکی اینطور بار اومده. تلاش برای یافتن حل کجاست؟ در خانواده‌های زنجیره‌ای، هر جایی که هستی. این فضای اجتماعی رو باید خیلی پررنگ کنید. فضای اجتماعی خانواده، خانواده‌های زنجیره‌ای، یعنی رابطه با تمام افراد فامیل. اگر دور هستید، الان فضای مجازی به ما کمک میکنه، رابطه برقرار کردن فرزندان با تمام اعضای فامیل بزرگ، و در این حال با همون حیطه جغرافیایی واحد، یعنی همسایه ها، رابطه صمیمی با همسایه ها. ببین پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم اومد، پدر نیست. شوک ناپدری یک شوک بسیار خطرناکی هست و یک شوکی هست، یکی از اسباب دینگوریزی در فرزندان ما همین شوک ناپدری هست. یکی از روانشناسان آمریکایی پل سیویتز یک کتاب بسیار زیبایی نوشته، Fat of the Fatherless، ایده و باورهای ناپدری. یعنی خیلی از افرادی هستند که همین عدم وجود یک پدر درست، پدری که زنده است اما وجود نداره، یعنی از چشم بچه ها افتاده. چون که پدر در فرهنگ و باور فرزند یعنی سلطه برتر. این سلطه برتری که من بتونم زیر چترش باشم، این سلطه‌ای که در واقع سوپرمن من هست و من میتونم به اون پناه ببرم، اگر وجود نداشت، اون وقت چه اتفاقی میفته؟ اون اتفاقی که برای خیلی از مثلا فیلسوف ها و خیلی از افراد در دنیا به وجود اومد. کارل مارکس، مارکس این خدای مثلا کمونیست هاست. این خدای کمونیست هاست در یک خانواده، پدرش یک آخوند یهودی بود که برای منافع و برای ترس و وحشتی که از این ستیزی که برای یهودی ها بود فرار کرد، دینش رو عوض کرد، اومد مسیحی شد. اومد مسیحی شد از چی؟ از روی یک باور. بچه هاش ببینند که این تحقیق کرد و فهمید که من اشتباه بودم، خودش رو رشد داد، اومد مسیحی شد. نه، اومد مسیحی شد به خاطر چی؟ بچه ها دارن تماشا میکنن، میبینند پدر اومد هویت خودش رو عوض کرد به خاطر طمعی که در مال و دنیا داشت، به خاطر حفظ جان خودش، به خاطر نمیدونم یک این باعث چی میشه؟ این باعث شد که به اصطلاح این از چشم بچه هاش بیفته. توماس هوبز مثال دیگر هست، یکی از آخوندهای مسیحی بود. ایشون هم خیلی مردم رو میگریوند و آدم افتاده‌ای بود و نمیدونم فلان. بعد میبینیم که خانوادهش رو ول کرد، در عشق یک زن هرزه‌ای قرار گرفت، خانواده رو رها کرد و خیلی آدم بدزبان، و در نهایت چی؟ ملحد شد و این فرزندانش رو شدن. این به اصطلاح تومس هوبز، پدرش اینجوری بود. خب تومس هوبز چه خودش شد چی؟ ملحد. دقیقاً این رو در کجا میبینید؟ در آقازاده ها، آقازاده های جامعه ما. چرا خیلی هاشون ملحد شدن؟ چرا خیلی هاشون رو شما میبینید که در اروپا؟ چرا؟ چون که این پدر، این سلطه برتر از چشمشون افتاد. این همه دروغ، این همه مکر، این همه دزدی، این همه در بیرون روی منبر یک انسان پرهیزگار، پشت منبر یک شیاد. و حتی این فقط مال به اصطلاح آقازاده هایی که در سر سلطه هستن، نه، همه اینهایی که همچنین حالتی رو دارن. اون به اصطلاح ملاهای اهل سنتی که در خانوادهشون به التزام و پایبندی دین حرف میزنن و در مقابل نظام سرخم میکنن، نتیجهش میشه بچه هاشون اینطوری میان، بچه های دین گریز و دین ستیز. یکی دیگه از مثال ها فروید، سیگموند فروید، که به اصطلاح با کتابهاش در واقع به سوی الحاد دعوت میکرد، و دخترش آنا فروید که یک روانشناس کودک هست، همیشه این رو میگفت که اگر میخواین راه پدرم رو برید، کتابای پدرم رو نخونید، نامه های پدرم به بچه هاش رو بخونید. یعنی بچه های خودش رو میخواست حفظ کنه و جامعه رو میخواست تباه بکنه.
این یک انسانی که در یک بحران داره زندگی میکنه. و از جمله اینها هم فرید نیچه. این نیچه فیلسوف آلمانی که پدرش رو در 4 سالگی از دست داد، این کسی هست که دنبال این سلطه برتر بود، این سوپرمن رو این اختراع کرد و بعدها صاحب یک جمله ازش مشهور شد که چی بود، که میگفت که خدا مرد، خدا مرد. خدا در تصور این همون پدر هست که این روانشناسی که این کتاب رو به اصطلاح بهش اشاره شد در همین کتابش میاره که بله، وقتی که نیچه میگه که خدا مرد، در واقع میخواد بگه که پدرم مرد. این همون سلطه برتر رو دنبالش هست. میبینیم که خداوند متعال این شوکی که در زندگی پیامبر هست رو ببینیم چطور جمعش کرده. و وجد علم یجد که یتیمن فآوا، یعنی چی؟ یعنی ما برای ساختار آینده جامعهمون نیاز داریم که یتیما رو سرپرستی بکنیم. اینی که خانومی میاد میگه که من بچه هم به خاطر بچه هم ازدواج نمی کنم، ما بهش میگیم به خاطر بچه هات ازدواج بکن. برای چی؟ برای اینی که این سقف رو برای بچه هات به وجود بیاری. اگر فضای ازدواجی برات مهیا نمیشه، این خانواده رو پررنگش کن. بذار پدر بزرگ ها نقش پدری رو برای بچه ها ایفا کنند. عموها و دمه ها و دایی ها و خاله ها همه دست در دست هم بنن، اون پدری رو برای بچه ها به وجود بیارن. عبدالمطلب تمام تلاشش این بود که این خداوند متعال این قلب رو آماده می کرد برای سرپرستی این فرزند، تا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم روزی چتر خودش داشته باشه. عبدالمطلب وقتی از این دنیا میره به پسرش ابو طالب این وصیت رو میکنه و این مسئولیت رو بهشون واگذار میکنه. خب بچه های بزرگتر از ابو طالب هم داشت، بچه های دیگه هم داشت، اما هیچ یکی رو لیاقت این ابو طالب. ابو طالب بهترین کسیه که میتونه از به اصطلاح این امانت سرپرستی کنه و محمد رو در آغوش خودش داشت شد. و میبینیم که ابو طالب تا آخرین لحظه عمرش که پیامبر رسیده 50 سالی، ابو طالب در کنار پیامبر هست و وظیفه‌ای که پدرش به عهده اون گذاشته رو انجام میده. چطور بچه هامون رو از یک بحران و یک مشکل نجات بدیم؟ خانواده ها باید این رو مد نظر داشته باشن برای تربیت یک انسان کامل، یک انسانی که بتونه این وظیفه رو انجام بده. و پیامبر این رو میبینیم که خود پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم چقدر توصیه میکنن به رسیدگی به یتیمان، نوازش یتیمان، اون عاطفه گم شده رو برای یتیم. یتیم وقتی میگیم یعنی نه اونی که فقط پدرش از دست داده، اونی که پدرش رو از دست داده، اونی که پدری داره و نقش پدری رو ایفا نمی کنه. برادرها خواهرها وقتی میبینن یکی از برادراشون پدر واقعی نیست، نیاز هست که اون جای خالی پدر رو پر کنن. اطرافیان باید ببینن، همسایت وقتی میفهمی که این همسایه در واقع در نقش پدری کوتاهی داره، شما اونجا رو پرش کن، به بچه هاش رسیدگی کن. اون حسی که بچه نیاز داره، اون سوپرمن و اون سلطه برتر رو براش ایفا بکن. مادرها باید این رو درک بکنن، درک بکنن که ببینید آمنه بچهش کوچیکه، 6 سالشه، عمو داره، پدر داره، پدر بزرگ داره، همه خویشاوندان پدری در مدینه در مکه هستن، اما بعضی از خویشاوندای مادری جده یعنی مادر بزرگ در مدینه هستن، اونا رو هم باید بچه‌ام بشناسه. بچه‌شو بلند میکنه میره مدینه. مدینه کجاست؟ مدینه یا یثرب اون زمان، یثرب یکی از شهرهای بسیار خطرناک بود از نظر بیماری. پدر همین نوزاد 6 سال پیش رفت به یثرب، رفت اونجا مریض شد، مرد. با وجود این خطر، این خطر رو به جان و دل میگیره تا بچه‌ام با خویشاونداش آشنا بشه، احساس بکنه که چقدر دور و برش پره، احساس ترس نکنه در زندگیش، بفهمه که خویشاوندایی داره. و میبینیم که خب میره و در اونجا مادر مریض میشه و در برگشت هم وفات میکنه.
اون خطر رو به جان و دل میگیره برای این، و میبینیم که فردای روزگار همین سفر مادر چه نقشی در زندگی این نوزاد داره. وقتی که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم از مکه خارج میشه، میره به طائف، از طائف تردش میکنن، میزننش، وقتی میخواد وارد مکه بشه این پیام رو به مکه میرسونه، مکه اگر جلوی من رو میگیرید من خیشاوندایی دارم در یثرب که به من کمکم خواهند کرد، میرم پیش اونها یا اونها رو طلب میکنم برای حمایت از خودم، که مکه پوزش به زمین میفته میگه بفرما داخل. بعد هم وقتی که از مکه دیگه هیچ راه حلی نیست هجرت میکنه میره چی؟ به یثرب. در یثرب که میره که اولین کسی که پیامبر رو به آغوش میگیره از خیشاش هست، ابو ایوب انصاری و تمام خیشواندانی که اونجا داشت. پس این خیلی مهم هست که این فضا رو برای بچه‌هامون به وجود بیاریم، یک فضایی که علم یجد که یتیمن فآوا. این آیه قرآن کریم باید همیشه جلوی رویمون باشه. پدرها، مادرها، هر لحظه امکان هست که شما از این دنیا برید، پس همین این رو باید مد نظر داشته باشید. فضای قدرتمندی رو جلوی فرزندانتون بگذارید، تعداد فرزندان بالا، روابط اجتماعی گسترده، خانواده های زنجیره ای، پسر بزرگ ها، مادر بزرگ ها که توی روستا هستن، توی این شهر و اون شهر هستن، به جوی همه سرمایه‌تون رو خرج کنید در دید و بازدیدها، در رسیدگی به هم دیگه، به فرزندانت ببینن که شما چقدر به برادرات، به خواهرات، به خویشاوندات میرسی، تو این روابط بسیار بسیار صمیمی باشه. در بین ما اشتباهات صورت میگیره، این اخلاقش بده، اون رفتارش بده، این فلان هست، اون فلان هست. عزیز من، برادرت، خواهرت، عمود، عمد، دایی، خاله، اینها رو شما انتخاب نکردی، اینها جزی از تقدیر شماست، جزی از کیان شخصیتی شماست. الان خوبند یا بدن، اینها مال تو هن و اینها قدرت تو هن، اینها در روز نیاز کنار تو هن، حتی اگر گمان کنیم که نیستن، برای فرزنداتون یک دلگرمی هن. رابطه باید با اینها بسیار صمیمی باشه، حق اینها رو ادا کردن با تمام اشکالاتی که هست. چون که شما در فضای همیشه تصور بکنید که شما در زندگی که هستید یک قبیله اید، خود شما، خانواده شما یک قبیله اید، در مقابل قبایل دیگه وقتی قرار بگیرید دیگه نگاه نمی کنید که آقا این فرد قبیله ما آدم نادرستی هست و یا فلانی هست، نه، شما قدرت می خواهید. این قدرت معنوی در تصور فرزندان باید باشه. اونهایی که این فضا رو ندارن، یه فرزند بیشتر خداوند بهشون نداده، تعدادشون کمه، روابط گسترده با دیگران. برای چی توصیه بیشتر هست که همیشه وقتی هم ازدواج میکنید از یک خانواده دیگه، از خویشاوندان ازدواج نکن. برای چی؟ که همین یکی از اسباب همین هست که این فضای اجتماعی گسترده داشته باشه. این درس رو از پیامبر اکرم و صلی الله علیه و سلم و تربیت الهی برای پیامبر بگیریم، و خود پیامبر رو هم میبینیم که این مسئله رو خیلی مراعات میکنه. و پیامبر پدر ناپدری 13 تا یتیم هست، پیامبر 13 تا یتیم رو سرپرستی میکنه. این پیام خیلی واضح هست. بعد از اینی که پیامبر ازدواج میکنه میبینیم که پیامبر 3 تا از بچه های خدیجه، خدیجه 3 تا بچه داشت قبل از پیامبر، اونها زیر سرپرستی پیامبر هستند. بعد از اینکه پیامبر با ام سلمه ازدواج کرد 3 تا یتیم ام سلمه داشت، این 6 تا. وقتی که با رمله دختر ابو سفیان ازدواج کرد، یک یتیمی حبیبه رمله داشت، این 7 تا. 6 تا یتیم سوده داشت. 13 تا یتیم رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سرپرستی، زیر چتر سرپرستی خودشون قرار دادن. ببینید این چقدر وفای پیامبر به این علم یجد که یتیمن فعا. ای خدای من، تو منو در یتمم، در یتیمیم سرپرستی کردی، من این وفای به عهد رو میکنم و این رو جبران میکنم و در زندگیم 13 تا یتیم رو سرپرستی میکنم. چقدر این مهم هست که باید در به اصطلاح در مفهوم تربیتی ما در خانواده ها روش کار بشه که خداوند متعال چطور پیامبرش رو
ساخت. و بعد از این میبینیم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تشویقهایی که شد، اون برداشتهایی که افراد توش احساس میکردن، همین عبدالمطلب وقتی که پیامبر میاد سر اون جایی که خاص عبدالمطلب هست و جایگاه کعد خداییست که غیر از اون میومد پسر بچه کوچیک میخواست اونجا بشینه، جلوشو میگرفتن میگفت نه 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 این کارو نکنید، من احساس میکنم که این فرزندم در آینده شأنی داره. وقتی که بعد حلیمه سعدیه بردش و اونجا حادثه شق صدر صورت گرفت، آوردش آمنه رو ببینیم، نه این نجابتی که در بچه دیده، این میگه نه ترسیدی که بچه هم بلایی سرش بیاد، نه نه من مطمئنم که این بچه هم در آینده برای خودت شأنی داره، کسی برای خودش میشه. همه اینها اون چیزی که اینها میدیدن، اون چیزی که احساس میکردن، اینها در واقع همه اون چیزی بود که خداوند متعال در دلها میگذاشت. و میبینیم سوره شرح، بعد از سوره دوها ما سوره شرح داریم، الم نشرح لک صدرک، پس خداوند متعال این رو به پیامبرش تذکر میده. اونجایی قبل از این که وقتی که بهش پیامبرش گفت الم یجد که یتیمن فآوا، ما تو رو پناه دادیم وقتی که یتیم بودی، و وجد که بالن فهدا، وقتی که شما حیران و سرگردان بودید این هدایت الهی بود که شما رو مسیر میداد، و وجد که عائلن فاغنا، فقیر بودی خداوند متعال بهت رسیدگی کرد، فاما الیتیم فلا تقهر، هوای یتیمان رو داشته باش، و اما السائل فلا تنهر، هوای فقیران و ناتوانان رو داشته باش. خیلی مهم هست، یعنی اون مناطق ضعفی که در جامعه هست، نقطه های ضعف اجتماعی، اینها رو پررنگ کن، اینها رو مواظبشون باش. بعدش میبینیم الم نشرح لك صدرك و وضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك، و امید دادن برای تربیت این پیامبر، و رفعنا لك ذکرک فان مع العسر یسرا، بدون که در هر جزر و مد زندگی است، اما این جزر و مد زندگی الم نشرح لك صدرک، اینی که در کودکی از اینجا ما میتونیم درس ها بگیریم که این پیامبری که به عنوان انسانی که به عنوان انسان کامل خداوند داره میسازدش، این انشراح صدر براش صورت گرفته، یعنی قلبها رو باید پاکیزه کرد، باید قلبهای بچه هامون رو بشکافیم، ببینیم توی این قلب چه هست، چه باید جاگذاری بشه. این بچه، این قلب جایگاه محبته. جایگاه محبت چی؟ محبت ارزش ها. این محبت ارزش ها از کجا میاد؟ از محبت خدا. چطور محبت خدا رو در بچه ها بکاریم؟ همیشه از خدای رحمان و رحیم بگیم برای بچه هامون، از جایزه های بزرگ بهشتی برای بچه هامون تعریف کنیم، خدا رو برای بچه هامون معرفی کنیم، خدای رحمان، خدای رحیم، خدای لطیف، خدای غفور، خدایی که بچه ها رو دوست داره، خدایی که بچه ها رو خلق کرده، بچه ها رو نعمتی گذاشته، هدیه بهشتیست برای مادران. این خدا رو برای بچه هامون معرفی کنیم، اسماء الله الحسنا رو به بچه هامون یاد بدیم که بچه وقتی که خدا ما رو میخواد طوری عبادتش کنیم با لذت، با محبت، از عبادتمون لذت ببریم، نه اینی که عبادت یک بار سنگینی باشه. پیامبر به بلال میگفت ارحنا بها یا بلال، نماز به عشق میکردن تو نمازشون، احساس آرامش میکردن با عبادتشون. فست و رب الکعبه، در سخت‌ترین حالتها که گردنشون زده میشد داد میزدن که سوگند به خدا که من رستگار شدم. این لذت کی به وجود میاد؟ وقتی که محبت به وجود میاد. محبت هم بدون شناخت به وجود نمیاد. وقتی خدا رو بشناسن دوستش خواهند داشت، وقتی پیامبر رو بشناسن دوستش خواهند داشت. ما چرا این همه تاکید داریم روی سیرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله؟ برای شناخت. انس میگه که یک اعرابی اومد پیش رسول اکرم صلی الله علیه و آله، یا دهنده خدا دهاتی اومد، گفت که یا رسول الله متى الساعه، قیامت کی برپا میشه؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله تعجب کردند از این سوال، این طرف مشتاق برپا شدن قیامته. پرسیدن نماز عادت تنها، و
برای این قیامتی که اینقدر شوق اومدنش رو داری چه آمادگی گرفتی؟ گفت والله من هیچ آمادگی خاصی نگرفتم، تنها چیزی که دارم اینه که من خدا و رسولش رو دوست دارم. این فرد محبت خدا و رسول رو داره از چی؟ از شناخت. بله عبادت ها کمک میکنه که این شناخت پررنگتر باشه، اما خب میگه که من عبادت خاصی ندارم، مثل همه پنج وقت نماز رو میخونم، روزه رو میگیرم، صدقه اگر تونستم میدم، نتونستم ندارم، نمیدم، توانایی حج داشتم میرم، نداشتم نمیرم. یک چیزی که در ذهن ما یک انسان معمولی است، اما نه، این محبت و عشق در قلبش سرشار هست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به این مژده میده، این مژده در واقع به من و شماست. اینک مع من احببت، در روز قیامت شما با اون کسی همراه خواهید شد که دوستش داری. حضرت انس میگه که در اسلام هیچ یکی از جمله های پیامبر اینقدر ما رو به وجد نیاورد که این سخن پیامبر، اینک مع من احببت، شما با اون کسی حشر خواهید شد، برانگیخته خواهید شد در روز قیامت که دوستش داری. و میفرمودن ما هم پیامبر و ابوبکر و عمر رو دوست داریم، اگر هم نتونیم مثل اونها فعالیت کنیم، مثل اونها عبادت کنیم و اون کارهایی که اونها میکنن نتونیم انجام بدیم، اما دوستشون داریم. این رو در بچه‌ها هادینه کردن، سیرت پیامبر، آشنایی فرزندان با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. چرا؟ چون اینجا هویتشون صیقل داده میشه، میدونن کیند، رابطهشون با خداشون مستقیم میشه، سمبولی که از اون پیروی کنن، به اون افتخار بکنن، جلوی روشون هست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رو دارن، خود باخته نمیشن، در هر حالتی شخصیت خودشون رو دارن و در زندگی به پیش میرن. این خیلی مهم هست که این رو ببینیم که خداوند متعال چطور پیامبرش رو ساخت. بعد میبینیم همین پیامبر رو در تجربات مختلف زندگی، پیامبر رو در کار میبینیم، کار آزاد، میره وقتی که نیاز هست میره چوپونی میکنه، میره تجارت میکنه، بازرگانی، چوپونی، یعنی کار آزاد، خودش رو روی میخواد رو پای خودش وایسه. خیلی مهم هست. حتی اگر شما کار مثلا در یک سیستمی هستید، کار دولتی میکنید، تلاش بکن در کنار کار دولتی یک فعالیت آزادی هم داشته باشی. فعالیت آزاد یعنی چی؟ یعنی این رابطه ی شما با خدا که بفهمی که روزی رو خدا میده. از صبح که از خونه میای بیرون دعا میکنی که خدای روزیم بده، نه اینی که آخر ماه میشه حقوقت میاد تو حسابت. این خیلی ذهنها رو پریشان میکنه، این ضربه رو که میخوره وقتی که بازنشسته میشه، وقتی که از کار اخراج میشه، وقتی که یک سیستم، یک حکومت سقوط میکنه، همه افراد حقوق بند شد، تموم شد، روی یک در یک بحران قرار میگه. اما وقتی که نه، همراه اون کاری که هست و فرزندان وقتی که تربیت میشن، همراه تحصیلاتی که دارن کارهای فنی رو یاد میگیرن، تجربات مختلفی رو در میدان عمل تجربه میکنن، این چه موفقیت هایی رو برای اونها داره. این و میبینیم که این عقل پیامبر چطور صیقل داده میشه، تربیت بر معیارهای عقلی، رشد عقلی. رشد عقلی در کودکان یک رشد فعالی هست. ما این که اون کودک رو میاریم زندانیش میکنیم یا خوردش میکنیم، یعنی کودک در ابتدای کار چیزی به نام ناتوانی رو، نمیدونم، نمیتونم رو بلد نیست. شما یک کودک 3 ساله رو میاری میگی که آقا اون ساعتی که بالای اون کمد هست رو برو بیارش، اون دیگه نمیگه این کمد خیلی بلنده، فوراً بلند میشه، حرکت میکنه، کودک 2 ساله میپره میبینه که نمیتونم، اما تلاش میکنه. خب این هوشی که فرزند داره یک هوش کامل هست. میبینیم این هوش میاد وقتی میاد مدرسه، ما اون رو تو قالبش قرار میدیم، اجازه نمیدیم که خارج از صندوق فکر کنه، میگیم نه، تو این مسیر باید فکر کنی. کودک اولین ضربه رو که میبینه وقتی هست که میره مدرسه، یعنی مدرسه ما پس نیاز هست که ما در سیستم آموزشی خودمون بنگریم که ما چیکار داریم میکنیم.
پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند کل مولود یولد علی الفطره، هر فرزندی، هر بچه‌ای، هر نوزادی که میاد با اون فطرت و خلقت تکامل انسانی است. حتی تشبیه میکنند، یعنی همونطوری که یک حیوانی متولد میشه شکل و کاملش یک حیوان کامل هست، دست و پا و دماغ و بینیش همش، این فطرت انسانی همچنین تکامل داره، همه چیزش، ارزش ها، فهم، هوش. این کیه که اینو خرابش میکنه؟ جامعه. اولش هم پدر و مادر با سرکوفته ها، با تربیت نادرست. اینو که بذاریم که نه، میگن آقا آدم نابغه چیه؟ میگن نابغه اون کسی هست که تونسته باشه بعد از رشد عمریش بیشترین توانمندی کودکی رو با خودش داشته باشه، یعنی جامعه این توانمندی رو از اون نگرفته باشه. خیلی مهم هست که این فرد بیاد به این مرحله برسه. خب همه میبینن که سیب از درخت میفته، تنها کودکی که میپرسه چرا این سیب از درخت افتاد. نیوتن تونسته بود این کودکیشو در خودش حفظ کنه، اونجا اومد گفت که آقا چرا این بالا این رفت، اگه کره زمین گرده خب این باید اینوری میرفت، بالا میافتاد نه پایین، خب چرا پایین افتاد. این باعث شد که یک ابتکاراتی بکنه، یه چیزایی رو کشف کنه. این کودکی رو در فرزندانمون حفظ کنیم، بذاریم که این خلاقیت و ابتکار آفرینی که درشون هست رشد بکنه. اینا رو همه رو از شیوه تربیت یا تربیت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میتونیم لمس کنیم. بله عزیز بزرگوار در خدمت شما هستم، بفرمایید. الو. سلام و درود بر شما، بفرمایید. سلام و سلامت باشید. آقا خان نگاه کنم. سلام علیکم، شوهرم درخواست طلاق داره. اگر لطف کنید توی موضوع خودمون باشیم و درخواست طلاق و موضوعاتی که به اصطلاح به این است در برنامه تاروپو در خدمت شما هستیم. فردا ظهر برنامه تاروپو در خدمت شما هستیم با مسائل اجتماعی خانوادگی. در هر حال میبینیم که چطور این فرد ساخته میشه. یه مورد تربیتی که در زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داریم اینی که خداوند متعال پیامبرش رو از اینی که در منجلاب لهو و لعب بیفته حفظش میکنه، حفاظت پیامبر از اینی که در به اصطلاح جامعه ضایع بشه و در منجلاب در فساد رفتن بچه ها. پیامبر در همون کودکی است و داره چوپونی خودش رو میکنه، یک سر و صدا یک عروسی است که به پا اومده، میخواد بره تماشا، اما نه، خداوند متعال این رو میخواد تربیتش بکنه، موفق نمیشه. دو سه بار این تلاش رو میکنه موفق نمیشه، در مسیر خوابش میفته، وقتی میدان میشه که روز شده و همه چیز تموم شده. این جلوگیری فرزندان از داخل شدن در یک فساد، در یک فضای مثلا آلوده، فرزندان رو باید حفظ بکنیم از همه ی آلودگی هایی که بالاتر فراتر از عقل و هوش اونهاست. توان این رو ندارن، چون که فرزند هر چی میبینه از کی میبینه؟ از بزرگترها. وقتی که بزرگترها یک کاری رو انجام میدن شاید این کار در ذهن اون درست تداعی بکنه. بله بفرما عزیز بزرگوار در خدمت شما هست. من میبینیم که خداوند متعال. بله عزیز بزرگوار در خدمت شما هست. سلام علیکم. سلام و درود بر شما، بفرما عزیزم. استاد عزیز میگم که شما چرا خیلی لطف بزرگواری شماست که با ما تماس گرفتید. امید هست که انشالله دیگه این آقایونی که همون مشکل همیشه به صلاح تأکید داریم بر قضیه به صلاح فقدان سلطه برتر، قضیه ناپدری خیلی مشکل هست. این افرادی که به صلاح با این بحران روبرو بودن، این شوک وارد شده، الان شما میبینید این تماس هایی که هست از این جمله افراد هست، جملاتی که به صلاح افرادی که مشکل داشتن، مشکل عدم وجود یک پدر، یک سلطه برتر نبود، خانواده، این سیستمی که در جوامع ما داره روش کار میشه، انسانهای بیخاصیت آوردن به جامعه، انسانهایی که به اصطلاح فقدان این با این بحران روبرو هستند،
انسان هایی که به اصطلاح در کوچه بازار به اصطلاح در فضای صیغه و روزپیگری به دنیا میان، چه بحران هایی اینها دارند و چه عقده‌هایی که میخوان اون رو توی جامعه به اصطلاح بروز بدن. کجاست این جامعه ای که بیاد اینها رو سرپرستی کنه؟ اینها یک نسلی هستن، نسل سوخته، نسل آینده رو در بیاریم. بله عزیز بزرگوار در خدمت شما هستم. استاد سلام علیکم. سلام و درود بر شما، بفرمایید. شما به روح اعتقاد دارید؟ بله عزیزم، در موضوع برنامه در خدمت شما هستم. بفرمایید عزیز بزرگوار در خدمت شما هستم. سلام. سلام و درود علیکم السلام. من هر سلامو دارید الان؟ بفرمایید. آره، در خصوص موضوع برنامه‌تون که واقعا موضوع به جای هست، من میخوام یه پرانتزی باز کنم، به این موضوع اشاره کنم که چقدر استاد شجریان فردان. بله خیلی خیلی ممنون، لطف و بزرگواری شما عزیز بزرگوار که تماس گرفتید، زحمت کشیدین. من میخوام عزیزان این چیزی که ما میخواییم اینجا توجه کنید، به اصطلاح بحران ناپدری، فقدان به اصطلاح سلطه برتر، ببینید که چه انعکاساتی رو در جامعه ما داریم و چه افراد عقده‌ای رو به بار آوردیم. همه اینها جامعه در قبال اینها مسئول هست. بفرما عزیز بزرگوار در خدمت شما هستم. علی سلام، این موضوع برنامه‌تون در مورد تقویت مرد کامله، اگر مرد ناقص باشه چی میشه؟ مثل شما میشه عزیزم. بله همین آقایونی که مثلا الان متوجه. بله بفرمایید عزیزم. سلام و درود بر شما، بفرمایید عزیزم. به نظر من امروزی که از نمونه های کامل مرد کامل خیلی نه شجریان بودن. بله این شما چرا به صلاح این شجریان چه کاره شما بودن، چه عشق و علاقی بهشون دارید؟ نکنه بله ببینید عزیزان، این موارد خیلی باید اینا چیزایی هست که به صلاح اون فضای پوستین جامعه هست که خودش رو پیش میکنه، اینا رو باید با دقت دید و در اینها نیاز هست که از عزیزان بیاد روی این بحثی بنویسه، افرادی که به صلاح به این صورت اومدن تو جامعه. بفرما عزیز بزرگوار در خدمت شما هستم. تموم شد عزیزم؟ بله بفرما حرف صحبت رو. عزیزم شما چند باره که دارید تماس میگیرید و میخواهید که به صلاح ببینید عزیزان، همینایی هستن که میگم نبود پدر و بی پدری به سلام در خانواده ها این مشکلات رو به بار میاره و اینهایی که میان به سلام این قضیه روزپیگری رو در جامعه دارن نهادی نمی کنن. نتیجه روزپیگری چی میشه؟ نتیجه روزپیگری وجود همچنین افراد عقده ایست. الان سوال اینجاست، جامعه، همسایه ها، اطرافیان کجا بودن؟ خب این افراد به سلام ببرم عزیز بزرگوار که بله بفهم. عزیزم شما قبلا هم تماس گرفتید و به هر حال چیزی برای گفتن نداشتید، پس زحمت زیاد نکشید. بله همین افراد مثلا همون عقده‌ای که باعث شده که این آقایون به این صورت بار بیان، میبینید که مثلا انعکاس همون به صورت مبحث اول علم یجد که یتیما فآوا، این افراد وقتی که تو جامعه بودن کجا بودن؟ جامعه کجا بود؟ درسته این یک به هر حال یک زنی به خاطر نیازهاش، به خاطر هر چی که بود رفت تن داد به یک فضای به صورت این آخونده به وجود آوردن روزپیگری. این برزندانی که به صورت به جامعه میان، اینها چه گناهی دارن؟ خب مادری مادر هرزی بود، نمیدونم یه پدری که گرگ شهوترانی بود، این فرزند چه گناهی داشت؟ چرا جامعه نتونست اینها رو جمع کنه؟ چرا ما اون فضای خانواده های زنجیره‌ای یا همسایه ها یا فضای عموم جامعه رو نداشتیم که اینها رو جمع کنن؟ چرا مدارس نتونستن نقشه درستی داشته باشن؟ در اون کودکستان، اون بسترهایی که باید این وظیفه رو داشته باشن که جامعه رو جمع کنن، اینها کجا بودن؟ بله
یکی از مورد دیگه که ما داریم ظاهرا این آقایون، به هر حال این صحنه رو خودتون شاهد بودید و به اصطلاح مصداقی هست بر اون چه که گفتیم و از ادامه به اصطلاح گرفتن تماس ها معذرت میخوام، چون که همین آقایونه که به اصطلاح این عقده رو دارند، میخوان که فقط عقدش رو فقط اون چیزی که میخواستن به شما برسه رسید. در مورد دیگه ای که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در تربیتی که خداوند متعال برای پیامبرش و ساختار این انسان کامل بود گفتیم که چی؟ ساختار عقلی، رشد هوش و توان پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم. برای عزیز بزرگوار بفرمایید، در خدمتم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. مرد کامل، من خواستم بگم مرد کامل یعنی شما. گفتی عزیزم، اینو حرفا رو زدی. میبینید تلفن های شماره های مختلفی که در اختیارشون هست رو همه رو استفاده میکنن اما نمیدن بیچاره. ما همه این شماره رو داریم. من میتونستم اینا رو بلک کنم اما نه، میخوام که اون عقده ای که نبود پدر و نبودی که به اصطلاح فضای تربیتی درست در جامعه داره اون رو به نمایش بکشین که اینها خودشون اومدن اون رو پیش کردن و ثابت کردن که به اصطلاح چه بحران هایی دارن. اگر اجازه بدید من این تلفن رو قطعش کنم تا بتونیم موضوع رو جمع‌بندی بکنیم. قضیه ساختار عقلی، شما می‌بینید پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم همیشه طوری تربیت شد که همیشه خارج از اون صندوق فکر کنه. در قضیه اختلافی که روی گذاشتن حجرالاسود بود، حجرالاسود رو اومدند، حادثه معروفی که خانه کعبه رو بازسازی کردند قریشیان و مونده بود که اون حجرالاسود رو جاش بذارن. خب کی بذاره؟ هر کسی که بذاره این تاریخ خواهد گفت که حجرالاسود رو بنو فلان گذاشتن، جرهمی ها گذاشتن، آقا بنو عبدالمطلب گذاشتن، همه این خانواده هایی که اونها بودن همه تلاش داشتن که این رو این شرف مال اونها باشیم تا تاریخ از اونها سخن بگه. چیکار کردن؟ آخرش شهر داشت به خون کشیده میشد، همه اومدن، هر قبیله اومد دستشو گذاشت توی خون که یا ما یا هیچ کس، ما اولاتریم که این کار رو بکنیم، این فخر و این افتخار باید نصیب ما بشه. تا آخرشی که اومد گفت که با این کار چیکار میکنیم؟ کی میخواد بذاره؟ همه میگه یا ما یا هیچ کس. خب در نتیجه یعنی چی؟ یعنی کشت و کشتار، یعنی برادر کشی، یعنی شهر همه داغون میشه. چه کار بکنیم؟ یکی اومد گفت آقا بیایید ببینیم هر کسی وارد مسجد رو، اولین کسی که وارد مسجد میشه اونو حکمش قرار بده. همه قبول کردن. الان این کسی که وارد میشه چه هر حکمی بکنه در داخل صندوق، در داخل اون چیزی که به تصور میاد، آقا شما جهنی ها بذارید یا شما نمیدونم ابوالحکم شما که به اصطلاح مخزومی ها قدرتتون بیشتر شما بذارید، چه اتفاقی میفته؟ بقیه مگه قبول میکردن؟ همه که دست به خون بودن. اما کسی که وارد میشه که اون کسی که خداوند متعال اون رو ساخته، ولی تو صنع علی عینی، اونی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وارد میشه، پیامبر وارد میشه قبل از این همه، قبل از نبوت هست، این همه ماجرای این انسانی هست که خداوند متعال اون رو میسازه برای این مسئولیت بزرگ، میاد با یک مفکوره خارج از صندوق. خیلی ساده است اما در اون چی به اصطلاح اون محدوده که در جامعه هست، شما بزرگترید، شما کوچکترید، شما بیشترید، شما قویترید، شما به من نزدیکترید، اونایی که خویشاوندانش بودن خب همه سراشون بالا میکشیدن که خودمون، اما نه، میگن آقا یه پارچه بیاری حجر و اسود رو میذاره وسطش، میگه هر یکی از این افرادی از قبایل نمایندگاه خودشون رو بفرستن، نماینده همه قبایل این پارچه رو بلند کنن، همه بلند میکنن و پیامبر اون رو میگیره یا محمد امین اون رو میگیره و سر جاش قرار میده. الان چی؟ الان همه قبایل در این فخر شریکن، نماینده های قبیله ما در گذاشتن حجر و اسود وجود داشتن، قبیله ما هم بودن، همه در اونجا وجود دارن. یک خون خونریزی جلوش گرفته میشه. یک حلی است که بسیار در ظاهرش ساده است اما چی؟ یک حل
نابغه است. این نابغه ای که ساخته شده و میبینیم که خداوند متعال چطور این پیامبرش رو میسازه تا برای این وقت. وقتی هم میبینیم اسمش کیه تو شهر؟ محمد. کسی صداش نمیزنه محمد، همه صداش میدن از صادق الامین. لقب داره تو شهر، شاخصه است، هر کسی امانتی داره پیش این میذاره. چرا؟ چون میدونه که زایه نخواهد شد. سفری میره یه چیزی داره پیش زن و بچهش نمیذاره، میبره پیش کی؟ صادق الامین میذاره. تا جایی رسیده وقتی که میخواد این شهر رو راهنمایی کنه، میاد چی؟ روی کوی ابو قبیس وای میسه و مردم رو صدا میزن. میان میگن ای مردم، اگه من به شما اطلاع بدم، من اینجا روی کوه وایسادم، شما پایینید، اگه بتونم بگم پشت این کوه یک لشکری اومده میخواد به شما حمله کنه، ما کسی از شما ندیده، اینو من دارم ادعایی میکنم، آیا حرف منو باور میکنی؟ همه گفتن بله البته که باور میکنی. ما جربنا علیک کذبا قط، ما اصلا تو عمرمون یک دروغ از شما نشنیدیم. اینی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این همه این مقدمات، همه این مقدمات تربیتی چه است؟ که وقتی که این فرد در جامعه میخواد ایفای نقش بکنه، جامعه حرفش رو بشنون. وقتی که از مرحله انسان صالح به مرحله انسان مصلح میخواد باشه، اصلاحگر میخواد باشه، جامعه حرفش رو میشنون. شما ببینید همه افرادی که در پی اصلاح جامعه هستن، همشون مشکله اون مشکلهای حادی که جامعه از اونها فرار بکنه رو ندارن و الهی کسی پشت سرشون حرکت نمیکرد. از نظر مادی میبینید که تمیزن، دزدی نکردن، اختلاس نکردن، اگر کرده باشن میبینید که هر حرکتی که پشت سر اونهاست منجر به شکست میشه. این فعالیت‌های سیاسی رو شما میبینید، گروه‌های سیاسی که میان میبینید، در انتخابات میبینید، هر یکی میاد اون کارنامه دیگری رو میاره لو میده، هر یکی رو میبینی چهرش متعفن‌تر از دیگری است. این دزدی‌های این، دروغ‌های این، مکر این، حیله این، هر یکی از یکی بدتر. اون وقت جامعه مونده، انتخاب بین چی است؟ بین بد و بدتر، اما نه بین اون کسی که نه با یک کارنامه پاک میاد. کدوم یکی از این جناح‌های سیاسی با کارنامه پاک اومدن؟ نتیجهش چی میشه؟ نتیجهش اینه، هر یکی که میاد، هر حکومتی که میاد، مردم اون کسی که قبلش بود آرزو میکنن. یعنی اون که مرحله شیطان کامل بود الان یه شیطان تره، از اون هم بالاتر اومده، که مردم میگه ای کاش همون فلک زده میمون. و میبینید حتی اگر در انتخابات همونی که یک جنای الان ببینید، یعنی در سیستم های این کشورهایی که ما داریم الان افرادی دارن نظام ستم شاهی رو آرزو میکنن. چرا؟ چون پلیتر از اونها اومد. اینقدر که میگن که در ادبیات ما میگن آقا فلانی روی شیطان رو سفید کرده، روی فرعون رو سفید کرده، یعنی از اون مراحل هم بالاتر رفته. این فردی که میاد جامعه رو اصلاح بکنه باید اینطوری باشه، در جامعه پاک باشه، از نظر اخلاقی، از نظر مادی، از نظر همه این افرادی که دعوتگرایی که در جامعه موفق هستن. چرا شبکه‌های اسلامی موفقن؟ چون که اینها هیچ یکی از اینها دوز نیست، هیچ یکی از اینها قاتل نیست، دستش به خون هیچ انسان بیگناهی آلوده نیست، همشون با اخلاص، با صداقت، با ایمان دارن به جامعهشون خدمت میکنن. اینه که موفقیت هم نثار اینهاست. با همه کمبودهایی که دارن، با همه امکانات کمی که دارن، میبینید که فضای جامعه به سوی اینها در حال پرکشیدنه. پس این مهم هست، ما در روند تربیتی اون شیوه های تربیتی که خداوند متعال به اجرا گذاشت برای ساختن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و تربیت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، روی هر یکی از اینها وایسیم، تمام مراحل عمری پیامبر رو زیر نظر داشته باشیم و در هر مرحله عمری چه اتفاقاتی افتاد. این اتفاقات در واقع هر یکیش کتابی است از تربیت، کتابی است در تربیت، شیوه های تربیت درست
یک انسانی که ما بخوایم این انسان در آینده مسئولیت پذیر باشه. امید هست که از این تلاشمون برای آوردن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سیمای پیامبر در جامعه استفاده لازم رو برده باشیم و این یه محکی باشه برای شناخت خودمون بهتر و تربیت خودمون و جامعه آینده و فرزندان و نونهالان و آینده سازان. الله شما را یار باد و یاور. رسول الله.